سلام دوستان، اینجا موتوگپه. اومدیم با قسمت اول برنامه. مهمون این قسمت ما بنی. سلام علیکم. سلام. خوبی شما؟ مرسی. چه حسی داری اومدی اینجا؟ میگم چی؟ حس خاصی نداره. خب میگم بنی، اسم واقعی چیه؟ به نظر خودت اسمم چی میتونه باشه؟ وقتی به میگن بنی، اسمم محمده، خب اسمم بنیامینه دیگه. خیلی خوب. چند وقت موتور سواری؟ از 6 سالگی. از 6 سالگی. الان چند سالته؟ 10. سالت. چرا پیج نه اون که 23. چرا پیج راه انداختی؟ هدفت از راه اندازی پیج چی بوده؟ واسه دل خودم، واسه یعنی پیدا کردن دوست و رفیق زیادتر. خوبه. الان به هدفت هم رسیدی؟ آره. پیج تو تا 1 سال آینده تو چه نقطه می‌بینی بنی؟ مثلا نمیدونم تا 1 سال آینده زنده باشم یا نه. بعید میدونم. چند تا موتور داشتی از 6 سالگی تا الان؟ 3 چرخ پشمی هم داشتی؟ ها؟ چی گفتی؟ نشنیدم. موتوراتو بگو. یادم نیست، زیاد بوده، فکر کنم 10 تا 15 تا. خب چیا بودن؟ اسم برنداشون بهمون میگی؟ NS، CF، آپاچی، KTM. KTM چه مدلی؟ مینی بود. مینی بود. الان چه موتوری داری؟ یاماها R25. خوبه. بعد به نظرت آدم برای ویو گرفتن چقدر باید تلاش بکنه بنی؟ خیلی باید تلاش کنه، ولی باید یه جور تلاش کنه که ابهت و مردونگی خودش زیر سوال نبره. خب برای همین با 130 کیلومتر بر ساعت رفتی تو چونه پراید دیگه. ویو بگیری معروف شی. ابهتت که نریخت. آره. خوبه. حداقلش نرفتم برقصم. خوبه. بعد از چه تجهیزاتی پشت موتور استفاده میکنی؟ بوت، شولدر، شلوار. معمولا استفاده میکنم چون خوشگله، وگرنه اگر اتفاقی بخواد برام بیفته تجهیزاتو میگیرم تو بغلم. خیلی گرون شده. چند تا درخواست راید داشتی داخل پیجت از مخاطبات؟ خیلی زیاد. خیلی زیاد. دخترها بیشتر بودن یا پسرها؟ با پسرها هم رفتی؟ منم جون. دخترها زیادتر بودن ولی من فقط پسر میبرم. تو نمیای بریم رای؟ نه مرسی. نیده بودم تو بیو پیجت زده باشی گی. نیستم. تو رو داخل اینستا به چی میشناسن معمولا؟ به چه حرکتی؟ به چه اسمی؟ حرکت که اینه معمولا. خب که بگم خفه شو لطفاً. مرسی. اسمم که دیگه حالا بینی دیگه. بعد خانوادت برای فعالیتی که داخل اینستا داری چقدر حمایتت میکنه؟ حمایت میکنه. خوبه. پس بعد یه سوال دیگه. تو پشت شولدرت زدی سامورایی. از سامورایی بودن چی شو داری؟ نمیبینم. دوست داری ببینی؟ شمشیرشو دارم، باید بریم خونمون نشونت بدم. میخوای؟ علاقه ندارم. عالی هستی. موتور مورد علاقت چیه بنی؟ با کسی کار داری؟ نه دستم بعضی وقت میگیره اینجوری میکنه. R6. R6. فکر میکنی چند تا آجر باید بذاری تو جیبت بعد پشت R6 بشینی و تاپ اسپید بزنی؟ لازم ندارم. خوبه. بعد تو پیجت دیده بودم که ماشین بازی هم میکنی. ماشین یا موتور؟ خیلی ازم پرسیدن ولی جفتشو دوست دارم، ولی خب واقعا حسی که موتور بهت میده به نظر من. خیلی رفیقایی دارم که ماشین بازم ولی خودشون موتور خیلی بیشتر دوست دارن. با موتور بلش کن نمیخوام بریم. بیشتر این تاپ اسپیدی که با موتور زدی؟ با موتور چه موتوری؟ موتور خودت. موتور خودم 192 با یاماها آره. بعد موقعی که ترمز گرفتی دست زیر بالش نزد بیرون؟ شما چجوری میخوابی که موقع ترمز بگیری دست از زیر بالش میزنه بیرون؟ نیده بودم آروز چقدر تون دیگه. الان میبینی. از چه جور آدمای بدت میاد بنی؟ از کسایی که مثل تو سوال میپرسن. خیلی زیاد.
بعد چی کارشون میکنه؟ گرمه اینجا. آب میخوای؟ آره یه آب بدید بدن. بچه که پشت صحنه بشه. چقدر خشن آب میدن بچه‌هاتون. چون BDSM و گی و این چیزا جون تشنت هم بودن. خیلی. اینو بهشون پس بدم؟ باید. مرسی. خواهش میکنم. رشتت چیه بنی؟ حقوق هم نمیخوره نه؟ با اینکه حقوق میخونی حقوق شهروندی هم رعایت میکنی داخل رانندگی؟ نه تقریبا میشه گفت نه. تا به حال با چند تا از فالوورات رفتی بیرون؟ معمولا با پسرها رفاقتی نه، واقعا قصد بدی نه، واقعا با پسر میرم ولی با دختر معمولا نمیشه رفت بیرون، چون حالا بحث اون فازی که برمیدارن و اون میدونم داستانا رو واقعا اذیت میکنه. وقتی پشت موتور باشی کمرت بخاره، شولدر تند باشی، چجور کمرت میخارونی؟ چو بسوالت؟ خیلی دوست داری بخارونم تا نمیخوام. بعد دیده بودم که کوئسچن باکس گذاشته بودی بنی، نظرت چیه اینجا باز کنیم چند تا سوالی که بقیه ازت پرسیدن رو بپرسیم جلو دوربین؟ باشه بیارم الان. آره. شیره بیا. مرسی. سوالای بدی نپرسی ها. باش. خب گیم میزنی؟ نه اون گیم بازی. آره گیم هم میزنی بعضی وقتا، تو واقعیت البته. بده بری. یه معرفی کوچیک از خودت بهمون بگو. بنی هستم، شیراز، 10 ساله. چرا زن نمیگیری؟ نوشته اینجا میخواد. نه بعد یه کولر برای اینجا بگی خودت آب پز نشی حداقل. چی شد به موتور علاقه‌مند شدی بنی؟ اینجا نوشتی یه نفر، چون سوالای بدی هم ازت پرسیدن. عشقی که از بچگی صورت گرفته دیگه. عشق اول شما دختر بوده، عشق اول ما موتور. بده بره. چرا خفنی ولی کیوتی؟ یا منو نمیشناسی یا واقعا خیلی بیادبن بچه‌های خورده. چیه میگه؟ چرا عکس از فیست نمیذاری؟ هست تو پیجم. ندیدم من. شاید بردارم ولی نمیدونم. بعد جالبه خیلی هم ازت تعریف کردن، گفتن خیلی خفنی، ادامه بده، محتوات دوست داریم و کلا حال میکنن با پیجت. مثلا درخواست دادم باشون بری راید، حتی جون با موتوراشون بیان. جون بفرما. سوالای 2-3 تا چیزم دیدم گوشی. اون نشه ممنون. خواهش میکنم. بهم نزدیک شو وقتی میخوای چیزی بهم بدی. راکی دیر بود خیلی پشت سرنتون زبونشون درازه. خیلی خوب. میگم برای اینکه با موتور شتاب بیشتری بگیری انقدر لاغر کردی؟ همین الانش لاغرم هسته چاق‌تره. فکر نکن. با چی میشه گولت زد بنی؟ گول نمیخورم. بعد توی رایدایی که میری، رایدای گروهی، دوست داری بیشتر لیدر باشی یا ترجیحاً یه فرد عادی داخل راید برونی موتور تو؟ برام فرق نمیکنه. معمولا راید شروعی نمیرم که بخواد کسی لیدر باشه. رایدایی میرم که تعداد محدود باشه و اکثرا نه همشون دست فرمون خوبی داشته باشن که نیاز نباشه کسی لیدر باشه. همه رانندگی توی شب یا روز؟ روز. چه کارهایی از موتور تو خودت انجام میدی بنی؟ موتور داری تو؟ اصلا پات به موتور میرسه تو؟ خیلی راجع به موتور سوال میپرسی. موتور چه رنگیه؟ فکر نکنم بتونی ببینیش.
تو موتور نداری که ببینمش. موتور داشتی اصلا تو زندگی؟ آره چی داشتی؟ اینجا من سوال میپرسم. خیلی هم خوب بنی. تا حالا تصادفم کردی؟ آره یه بار کلا کمرم گرفت. تو تا حالا تصادف کردی با موتور؟ آره چند بار؟ 4-5 از قیافتم معلومه بلد نیستی. این خط و خشای رو کلاتی چیز دیگه میگه. کلام دست بارو کسی بوده خنگ خط افتاده روش. بعد چه تجربه کسب کردی از تصادفات بنی؟ اینکه پراید ببریم بعد رامون رو کشف کنیم از اون ور بریم. خیلی حرف میزنی. سری بعدی آدم باشه جای پراید تو رو زیر بگیرم. این تجربه رو کسب کردم که تون نرین، ناموسن تون نرین. جدی میگم تون رفتن آخر عاقبت نداره. به عنوان کسی که تجربه داره داخل موتور سواری، پیج داره، فعالیت میکنه، برای کسایی که تازه فعالیتشون شروع کردن یا موتور خریدن، صحبتی داری، نصیحتی داری که بخوای بگی؟ سعی کنید خیلی یواش برید. واقعا تون رفتن آخر عاقبت نداره و ای که آدمای مثل اینو دیدین زیر بگیرین با من. بزنین که از وسط نصف چند خیلی سوال میپرسن. تموم شد حالا. موتور سواری هم هیچ وقت ادعا نداره، هیچ وقت ادعا نکنید. حالا هر چیزی که گفتی که برعکسشی. خب دوستان، امیدوارم از این قسمت برنامه خوشتون اومده باشه و فکر میکنید مهمون قسمت بعدی برنامه ما. آقا چند بار بگم این کولر رو روشن نکنید، خودید مهمونمون رو باد برد وسایلاشو. آقا بریم قسمت بعد. باش کام شکار کنم. خیلی مراقب خودت باش اینجا. کی کمک این کنه؟ کاش اسکرین شات میگرفت. حافظه نداری ها؟ الان پیداش کن. Yeah.